سلام دوستای عزیز، به چینل افغان مزه‌دار کوکینگ خوش آمدین. امیدوار هستم جور و صحتمند باشین. ما امروز لوله کباب کچالو آماده میکنم که بسیار خوشمزه است و تیار کردنش هم آسان. به یک کراهی نیم پیاله یا 118 میلی لیتر آب علاوه میکنیم. حرارت روشن میکنیم تا آب به جوش بیاید. وقتی آب به جوش آمد، یک قاشق غذاخوری روغن علاوه میکنیم و خوب مخلوطش میکنیم و حرارت خاموش میسازیم. و حال نیم پیاله یا 100 گرم آرد سوجی را علاوه میکنیم. خوب مخلوطش میکنیم و به مدت 10 دقیقه میمانیم تا آب کاملا جذب کنه و نرم شود. بعد از 10 دقیقه همه آرد ما با دست خوب جمع میسازیم و شما میبینین که مثل خمیر تیار شده. 600 گرم کچالو را جوش میدیم، پوست میکنیم و از تراشک میکشیم. والی به کچالوی تراشک شده آرد سوجی را که نرم کرده بودیم اضافه میکنیم. نیم دسته گشنیز تازه ریزه شده، 2 دانه مرچ تازه ریزه شده که البته تخمایش کشیدیم باز ریزه کردیم میشه اضافه میکنیم. شما میتونین مقدار مرچ کم و یا زیاد بسازین. 1 قاشق چای خوری نمک، 1 قاشق چای خوری پودر مرچ سیاه و نیم قاشق چای خوری پودر مرچ سرخ اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم. دسته خود با روغن چرب میکنیم و یک مقدار از مواد میگیریم و به این ترتیب تیار میکنیم. و باز هم دستای خود چرب میکنیم و به این ترتیب باقیش هم آماده میکنیم. یک مقدار روغن روی حرارت میمانیم که داغ شود تا کباب کچالو را سرخ کنیم. وقت سرخ میکنیم باید متوجه باشیم که حرارت متوسط باشه. اگر حرارت بسیار کم و ضعیف باشه کچالو در جریان پختن پاش میشه و اگر حرارت بسیار زیاد باشه رویش سرخ میشه و داخلش خام میمونه. به این خاطر باید حرارت متوسط باشه. وقتی یک طرفش سرخ شد دیگه طرفش هم سرخ میکنیم. از این طرح زیادتر سرخش نمی کنیم، به می اندازه درست است و به خاطر اینکه روغنای اضافیش خوب جذب شوه بروی دستمال کاغذی می گیریمش و به می ترتیب باقیش هم سرخ می کنیم. دوستای عزیز، لوله کباب کچالو آماده شده، بسیار خوشمزه است و شما میتونین که به خاطر افطاریتان آماده کنین و نوش جان کنین. همونطور که رنگ مقبول داره بسیار مزه‌دار است و تیار کردنش هم شما دیدین که چقدر آسان و ساده و به وقت کم آماده میشه. دوستای گلم، یک جهان تشکر از همراهی و از اظهار نظریات نیک و شیرینتان. امیدوار هستم ویدیوی امروزی من خوشتان آمده باشه. تا ویدیوی بعدی با شما خداحافظی میکنم. موفق و کامگار باشین.